بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا و عزیزا قوما، سلام و درود خدمت تک شما و تقدیم میکنم. واقعا شما میفهمید که از مناطق مختلف خصوصا دوستای اتحاد بسیار یک فاصله دور آمدن. دوستا صادق آباد پیروی آمدن، از خیابان سرسید آمدیم و این بیانگری هستند که شما قوما امروز روز همبستگی هزاره ها هستند. شما باور دارید، ایمان دارید که خب اگر ما وحدت داشته باشیم، اگر ما همبستگی داشته باشیم، ما موفق هستیم، ما کامیاب هستیم. جهانی سپاس شما دوستان که از راههای دور آمدید، خواهرها، برادران و میگم که در این جمعی که هستیم وکلا هستند، ژورنالیست ها هستند، نویسنده ها هستند، تاریخدان ها هستند، دانشمند ها هستند. جهانی سپاس از تک شما که آمدید. خب ما نمیگم که هزاره هر هزاره که باشن، نظر قوم، نظر عقیده که باشن، هزاره هستند و خصوصا هزاره های اسماعیلی را ما خودیم در سال 1994 ما یک قسمتی هستم، یادم نیست، فکر کنم بیتوب بود، از یک هتل بود رفتیم بگم که این درای چرا در اینجا یک دکان هتل نیست، بگم اینجا هزاره های غیر مسلمان هستند، غیر دین هستند. صبر کن یک جان ببینیم چی گفت در اینجا. وقتی که در اونجا ما پایین شدیم میبینیم که هزاره هست، شکلش مثل ما هست، بادیش مثل ما هست. خب چرا میگه اینا خب اسماعیلی هست؟ خب حال از این خب بخاطر ابوز، یعنی ببینیم که تبعیض مذهبی توسط شیعه اثنا عشری با شیعه اسماعیلی ما عملا در سال 1994 اون زمان خیلی ما جوان بودیم که دیدم. بینانیه که خب هزاره بودن، ما هزاره هستیم. هزاره ها ما در احزاب سیاسی زیاد بود در افغانستان، در حزب اسلامی بودن هزاره ها، در حزب سیاه بودن، مختلف احزاب سیاسی اهل سنت بودن و زمانی که هزاره ها را در مسجد آماد رفت کویته پاکستان یا ایران میگرفتن، او میگفتن که ما هزاره خب فلان حزب هستیم، ما هزاره هستیم. در خوب میگفت هزاره بودن برای میکنم بحث نمیکنم که مربوط کدام حزب سیاسی هستی یا کدام حزب هستیم. اونا میکشتن، نبودن بندی میکردن. خب ما فکر میکنم که بسیار مقاله خوب را جناب دکتر سید علی اشاره کردن که مشکل تاریخی هزاره ها بودن. امروز گرد هم آمدیم تا نماد وحدت و همبستگی خود را نشان دهیم. از شما تقاضا دارم، از همه شما حضار تقاضا دارم تا به نشانه این اتحاد همه با هم بلند شویم، دستان یکدیگر را بگیریم و سوگندنامه اتحاد را با هم بخوانیم. لطفاً بلند شوید و دستان همدیگر را به نشانه اتحاد به بالا ببرید. دستان همدیگر را گرفتن به نشانه اتحاد بالا ببرید. امروز در کنار هم به یاد گذشته‌های پر از درد و رنج و امید آینده‌ای روشن و آزاد دستان خود را در هم گره می‌زنیم. با من تکرار کنیم: ما فرزندان هزاره از هر گوشه این زمین سوگند یاد می‌کنیم تا آخرین نفس در کنار یکدیگر ایستاده از همدیگر حمایت می‌کنیم در برابر هر ظلم و بی‌عدالتی مقاومت می‌کنیم. ما تعهد می‌دهیم که فرهنگ، زبان و هویت هزاره‌ای خود را
نخواهیم کرد. هرگز تسلیم نخواهیم شد. این اتحاد ما چراغی خواهد بود برای همه کسانی که در پی نور و آزادی هستند. ما سوگند می‌خوریم که هر کجا که باشیم پیوند ناگسستنی ما، راهنمای ما برای آینده‌ای بهتر خواهد بود. به نام همه شهدای هزاره، به نام عدالت و آزادی، امروز و همیشه با یک صدا و یک دل فریاد خواهیم زد: اسلام هزاره جنوساید! اسلام هزاره جنوساید! هزاره بودن جرم نیست. به افتخار این اتحاد و همدلی چند مرتب و جامعه نثار خوشنودی ارواح طیبه همه شهدا، قربانیان نسل مظلوم هزاره از دوران عبدالرحمن، شهدای راه عدالت و آزادی، روح ملکوتی شهید عدالت و آزادی، شهید عبدالعلی مزاری و باقی شهدای مظلوم افغانستان، اطفال نازنینی که در مساجد، مکاتب، مراکز آموزشی و جای از سرزمین ما به جرم هزاره بودن جام شهادت نوشیدن و همچنین به روح شهدای عزیز و با افتخار پاکستان، کویته پاکستان که امروز وهمبستگی اول اکتبر را دوستان از اونجا آغاز کردن، به روی همه این شهدا صلوات بلند مرحمت فرمایید. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. دانشمندان، بزرگان، شخصیت‌های علمی، فرهنگی، برادران، خواهران، مادران، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوشحالم که امروز خود را در جمع صمیمی شما بزرگان و هزاره های قهرمانی که
در طول تاریخ برای عدالت مبارزه کردیم و برای آزادی جان دادیم و همیشه در افغانستان برای افغانستان افتخار آفریدیم. خود را در جمع شما میبینم. خوشحالم که امروز حیات دارم تا در محفلی به عنوان همبستگی هزاره های جهان شرکت کنم و شما منت این را بالای من گذاشته باشین تا چند لحظه در خدمت شما باشم به عنوان سخنران. گرچند حقیر سخنرانی بلد نیستم، دوستان لطف کردن منت گذاشتم. تشکر و سپاسگزاری دارم از دوستانی که در این اواخر شب و زحمت کشیدن. من در تماس بودم با جناب. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a great pleasure and honor to be with you, the leaders, the elders, intellectuals, and scholars of the Hazara community in commemorate the day of the solidarity and unity of the Hazara people. It is a day when Hazaras from around the world with their diverse perspectives and beliefs consider who they are, look back on their past history with an eye on the future, and emphasize internal unity and solidarity based on the general interest of the Hazara people. This is down to proudly and more than ever before boast the spirit of empathy, solidarity, and the sense of connection and belonging to their ancestral lands. The Hazara people, a large community with a rich historical and cultural, are perspective and committed to human principles and values. However, the history of the Hazara has been marked by committed to human principles and defeats and failures, rising and falling, betrayals and broken promises, looting and plunder, forced migrations, land grabs, slaves, genocide, and escort air tactics. Nevertheless, in spite of all these tragedies, the new generation of Hazara is motivated by the just and compassionate effort of Baba Mazari, two exceptional person on his day, as they have achieved success in variety of fields, including sports, knowledge, science, and more. The many changes and crises in Afghanistan have forced many Hazaras people to leave their country and their homeland in search of a peaceful life, leading them to emerge and migrate to various countries around the world. As a result, significant Hazara communities can now be found across 5 countries. Especially in advanced and developed countries, there is no doubt that living in developed countries offers valuable opportunities to acquire skills, art, knowledge, and to establish connection with centers of power, human rights organizations, and more. Now this is a great opportunity for all Hazaras, and I, as a young Hazara, would like to advise all these Hazara institutions and communities to focus on the next generation of Hazaras, teaching them about the native language, about their Hazara culture. They should strive to keep alive
the connection and sense of belonging of these generations of their ancestral homeland. For the past several years, some of the cultural allies, political thinkers of the Hazara people have declared September 25 to be the day of the massacre of the Hazara genocide, and 1st October to be the day of unity and solidarity of Hazara people. Based on this, the Hazara immigrant community in Islamabad, the capital of Pakistan, held a gathering to commemorate this occasion and present the following as the fundamental demands of their people to the responsible organization and institution in the region and global. First, the genocide of the Hazara has been ongoing for more than a century. Our request to the United Nations is to officially recognize the Hazara genocide and protect the Hazara people from the systematic and targeted killings. Second, we call on the countries of the region and the world, given their influence and impact, to not allow the Hazaras in Afghanistan face further genocide. Third, we request human rights organizations and institutions to exert influence on the United Nations Security Council to hold a first ever meeting on the genocide of the Hazara people. Fourth, decision calls on all countries of the world, international organizations, and especially neighboring countries, Islamic Republic of Pakistan, Iran, as well as the Republic of Turkey, to avoid from the forcibly deporting of the Hazara people, considering the specific conditions and serious security threats that make them vulnerable, and to pay serious humanitarian attention to their asylum seekers. Fifth, last but not least, we call on all Hazara political elites, parties, councils, and institutions to focus on unified mechanisms in order to create a significant political, cultural, and social capacity. Only such a unified mechanism can serve as the fundamental pillar to prevent systematic genocide and ensure the legitimate rights of the Hazara community and political participation and their meaningful and calculable presence, so that the ongoing violence and oppressions against the Hazaras can be neutralized. To sum up, I emphasize that the unity and solidarity of the Hazara community is an important historical movement with a focus on the future. This forward-looking vision is only possible through careful attention and deep understanding of the past, along with an analysis of the present situation. Therefore, no Hazara should take actions that harm intra-community unity and solidarity based on the past political and ideological. Thank you. I am truly grateful for your consideration. I thank for your considerations and appreciate you. Thank you. بحب الله جميعا ولا تفرقا وهمگی به رسمان الهی چنگ بزنید و متفرق نشوید. فرقه اسماعیلیه یک از شاخه‌های درخت توحید و پربار تشیع است. خادم صادق علیه السلام پدیدار شد. در امتداد تاریخ با آیین اطفالی و جریان فلسفی خاص تبدیل گردید. این فرقه از همان آغاز با تمام دشتی و فرصهای در راههای تاریخی در گوشه جهان اسلام نفوذ پیدا کرد و نقش بسیار مهمی در تدوین و تمدن اسلامی، ایجاد میراث علمی و فرهنگی و فلسفی
ایوان بودند. تمدن اسماعیلیان پس از شیعان اتحاد امامی دومین جماعت بزرگ مسلمانان شیعه مذهب را تشکیل می‌دهند و امروز در بیش از 25 کشور جهان به شمول قاره‌های آسیا، آفریقا، اروپا و آمریکا شمالی پراکنده هستند. افغانستان یک از این کشورهاست و زیربازی معطل اسماعیلیان بوده است. به دلیل عدم معلومات و آگاهی کامل در شناخت از عقاید اسماعیلیان افغانستان، انواع افسانه‌ها و شایعات بهشان نسبت داده می‌شود. در اینجاست که زمینه ترویج خرافات در بین تمام جامعه، خصوص در دوران جامعه بزرگ هزاره، البته با تمام دغدغه‌های تاریخی، حکومت‌های استبدادی و رهبران خودساخته از وسیله به نام مذهب برای وصل مردم هزاره کوشش نکردند، بلکه همواره برای فصل و نابودی هزاره‌ها کوشش کردند و تمام جامعه هزاره از این امر مستثنا نبودند. هزاره‌های شیعه دوز امامی، هزاره‌های اسماعیلیه و هزاره‌های اهل سنت نسبت به هر پدیده‌ای از وسیله به نام وحدت از همدیگر دور گرفته شد و به صورت سیستماتیک و مدون برای تولید خرافات و شایعات پرداختند و در بسیاری جنگ‌های وحشتناک و خانمان‌کش به خاطر عدم آگاهی و بی‌سوادی، جهل و نادانی همواره جوانان هزاره در مقابل هزاره جنگیدند و همدیگر را با خاک و خون کشاندند. و رهبران خودفروخته‌های ما برای تشکیل این آتش‌سوزان و سربازگیری از جوانان هزاره و ایجاد قدرت‌های خانوادگی این وضعیت خونناک و خوفناک را برپا نمودند. هنوزم که هنوز است، آن اثرات زهرآلود در بین مردم ما در بعضی مواقع ظاهر می‌شود، البته که جایی تأسف و نگرانی است. یک داستانی برادم آمد که بزرگانمان از زمانه‌های جنگ سابق قصه می‌کردند و می‌گفتند که رهبران ما حتی ما را نمی‌گذاشت تا رسوالی برای تذکره گرفتن برویم و می‌گفت که اگر شما رسوالی بروید توسط سنی‌ها و یا شیعه‌ها کشته می‌شوید و ما تذکره را به خانه‌های خودتان می‌بریم و شما صلاح به شانه نموده و کلاه‌های گومان‌ها بجنگید، چون که آنها دشمنان پسر خورده ایمان هست. و خب شاید یاد ما و شما باشد که حتی هزاره با هزاره در یک لحظه نمی‌خوردند که با آن گناهکار می‌شویم. خب می‌دانید که دلیل این همه چی بود. بعد نمایی که ما و شما 30 سال قبل غذا خوردن را با هم حرام قرار داده بودیم، حالا چه شده؟ تمام شما زیر این سخت بزرگ تالار دور یک فرقه و دسترخوان سنی شیعه اسماعیلیه جمع شده اید. این دیدگاه قابل بحث و بسیار جای افتخار است. که الحمدلله امروز مردم شریف و فائزه هزاره چنان به درک عمیق و دقیق و شگافایی رسیده است که آن روزهای تاریک سیاه جهالت را کنار گذاشته و خوشبختانه از آن وضعیت اسفناک عبور کردند و حالا من حیث یک تن و یک جان در کنار همدیگر با برادری و اخوت مانند ستون فولاد قرار گرفتند. زنده باد روزی جهانی وهمبستگی هزاره. با احترام تقدیم ضمن سپاس فراوان از خانم شبنم شهنواز با سخنان ارزنده و مفیدشان ما را مستقل کردند.